شب تار آمدند، تو در نماز در پی پیکار آمدند. مانند دزد از سر دیوار آمدند، این گونه در مدینه همه بار آمدند. مدینه انگار قانونش اینه، کسی در نمیزنه. مانند دزد از سر دیوار آمدند، این گونه در مدینه همه بار آمدند. بر روی خاک از نفس افتاده میکشند، اینها ز زیر پای تو سجاده میکشند. آقای ما مشغول نماز بود، وارد منزل شدن، بی‌ادبانه سجاده از زیر پای امام صادق کشیدن. آقای من در کوچه نیست، پوشش و عمامه بر سرت، آتش گرفته است دری در برابرت. مرحوم کلینی در کتاب شریف الکافی روایت کرده، منصور ملعون فرستاده شو وارد منزل امام صادق کرد، دستور داد انا احرق علی جعفر ابن محمد داره، یادت باشه باید خونش آتیش بزنی. این خانواده اگه خونشون آتیش بگیره همه داغا براشون تازه میشه. اگه خونشون آتیش بگیره همه داغا براشون تازه میشه. خونه رو آتیش زدن، در خونه امام صادق آتیش زدن. این روایت فاخذت النار فی الباب و الدهلیز، در خونه آتیش گرفت. آقای ما آمد روی آتش را میرفت، یتخطی النار و یمشی فیها و یقول انا ابن اعراق الثری، انا ابن ابراهیم خلیل الله. اگه نمیدونید بدونید من پسر ابراهیمم، من پسر ابراهیمم. تقدیر خدا این بود، خواست خدا این بود، آتیش برای امام صادق سرد شد. اما مدینه تقدیر خدا، آتش زبانه میکشید، مادرت پشت در میسوخت. آتش گرفته است دری در برابرت، اما نبود پشت در خانه همسرت.